اگه دنبال طعم یه خورش هستی که هیچ وقت خوشمزدگیش یادت نره، این خورش بادمجون رو درست کن. این خورشت بادمجون با مرغ یه غذای ساده و مجلسیه که خیلی سریع آماده میشه. سلام، به کانال آشپزی با زری خوش اومدین. یه مقدار سینه یا فیله مرغ و کمی زعفرون میزنیم. مقدار مرغ بستگی به خودتون داره که کم یا زیاد باشه. حالا داخل تابمون یکم روغن میریزیم و سینه های مرغمون رو داخل روغن سرخ میکنیم تا طلایی بشه. سرخ کردن مرغ با زعفرون باعث میشه رنگ و طعم مرغتون عالی بشه. تا مرغمون سرخ میشه بریم پیازمون رو آماده کنیم. یه عدد پیاز داریم که به صورت نگینی ریز خورد میکنیم. دوستان در کامنت ها برامون بنویسید از کجا ما رو همراهی میکنید. خوشحال میشیم بدونیم از کجا همراهمون هستید. خب یه طرف مرغمون سرخ شده، برمیگردونیم تا طرف دیگه‌ش هم سرخ بشه. تا طرف دیگه مرغمون سرخ میشه بریم بادمجونامون رو پوست بزنیم. 3 عدد بادمجون داریم که پوست میزنیم. مرغمون کاملا سرخ و طلایی شد. حالا از تابه در میاریم و پیازامون رو داخل تابه با کمی زردچوبه تفت میدیم تا بوی خامیش گرفته بشه. اگه هنوز کانال ما رو سابسکرایب نکردین لطفاً دکمه سابسکرایب رو بزن و زنگ اعلان‌ها رو فعال کن. خوشحال میشیم همراهمون باشین. تا پیازمون یکم آماده میشه بریم سراغ بادمجونا. بادمجونا رو به صورت نواری برش میزنیم. راستی غذاهایی که داخلش بادمجون هست و دوست داریم. من واقعا عاشق بادمجونم. پیازمون رو تفت دادیم. حالا یه قاشق غذاخوری رب گوجه اضافه میکنیم و تفت میدیم تا بوی خامی رب گرفته بشه. الان تکه های مرغمون رو به پیاز اضافه میکنیم. یکم فلفل سیاه، و نمک میزنیم و مخلوطش میکنیم و یه مقدار تفت میدیم. حالا 2 لیوان آب جوش روی موادمون میریزیم و میذاریم تا مرغامون خوب پخته بشه. توجه داشته باشین حتما از آب جوش استفاده کنین. خب بادمجونمون رو داخل یه ظرف میریزیم و روش آب نمک میریزیم و میذاریم 20 دقیقه بمونه تا تلخی بادمجون گرفته بشه. توی این فاصله گوجه هامونو که پوست گرفتیم حلقه‌ای خورد میکنیم. گرفتن پوست گوجه با آب جوش باعث میشه فقط پوستش جدا بشه و گوجه بهش نچسبه. حالا داخل تابمون روغن میریزیم و بادمجونامونو که آبکش کردیم و خشک شده رو سرخ میکنیم. من برشای بادمجون رو نازک زدم چون میخوام طعمش با مرغا خوب به خورد هم بره و اینجوری خورشتتون خیلی خوشمزه تر میشه. خب حالا بادمجونامونو که سرخ شدن از تابه در میاریم و بقیه بادمجونا رو سرخ میکنیم.
راستی دستور پخت بعدیمون رو از دست ندیم. یه غذای واقعا خوشمزه واسهتون داریم. وقتی مرغا پخت و آبش کم و غلیظ شد، 3 قاشق غذاخوری آبخوره به همراه بادمجونا بهش اضافه میکنید. حتما از آبخوره استفاده کنید چون خورشتمون خیلی خوش طعم‌تر میشه. در به تابه میذاریم تا نیم ساعت دیگه روی حرارت بپزه. بریم که گوجه فرنگیامون رو داخل تابه سرخ کنیم. بوی این غذا واقعا عالیه. دوستان با لایکاتون کمک کنید بیشتر دیده بشیم. ممنونیم. ده دقیقه آخر گوجه ها رو روی خورشت میچینیم و کمی زعفرون اضافه میکنیم و میذاریم خورشتمون کمی جا بیافته. خب خورشت بادمجون و مرغ ما آماده شد. رنگش رو ببینید چقدر خوب پخته و جا افتاده. یه ترکیب خوشمزه و جذاب. ممنون که همراهمون بودیم. به همراه یه زرشک پلو واقعا میچسبه. لطفاً کانال ما رو سابسکرایب کنید و زنگ اعلان ها رو فعال کنید تا از دستورهای پخت بعدیمون با خبر بشیم. نوش جونتون.